It's an honor and a privilege to be able to share God's word with you today. واقعا این از خداوند شکرگزاری میکنم که امروز با شما عزیزان هستم. We're going to be going to the book of Jonah. Okay, so let me just bring it. Nick got me there on Jonah. You know that? All right, hold on. And that is Yunus. Yeah, Yunus. به کتاب یونس میخوام رجوع بکنیم. Let me get that book. What chapter? Yunus 1? Yes, 1. All right, let me get that. Yunus 1044. As an you got me a little difficult one, didn't you? That's good. Yeah. 1044. Okay. Go for it. Kitaab Yunus. If you know of the story of Jonah, most people just think it's a kid's story because it's Jonah and the well. بیشتر اعضایی که به کتاب یونس آگاهی دارن فکر میکنن که یک داستان بچه‌ها هستش. و یونس و اون چیش میگن؟ نهنگ. بله. But if you listen today, I think you're going to find that the Lord will speak to you through this story. ولی اگه گوش بکنید خداوند از طریق این داستان با شما صحبت خواهد نمود. And I believe that you'll find that there's a little bit of Jonah in all of us today. و اگه دقت بکنید خواهید دید که یه مقداری از شخصیت یونس در تمام ما انسان‌ها وجود داره. I'll start out reading the first 3 scriptures in the book of Jonah. از 3 آیه اول یونس شروع خواهم کرد. I can read it. و کلام خداوند بر یونس بن امنای نازل شده گفت برخیز به نینوا شهر بزرگ برو و بر آن ندا کن زیرا که شرارت ایشان به حضور من برآمده است. اما یونس برخاست تا از حضور خداوند به ترشیش فرار کند و به یافا فرود آمده کشتی یافت که عازم ترشیش بود. پس کرایه‌اش را داده سوار شده تا همراه ایشان از حضور خداوند به ترشیش برود. Now in this scripture you see again the Lord is speaking to Jonah. خداوند داره با یونس صحبت میکنه. The same way the Lord wants to speak to us. به همون شکلی که خداوند میخواد با ما صحبت بکنه. The good news today is that it's God's desire to speak into your life. خداوند میخواد به درون زندگی شما با شما صحبت بکنه. The tough thing to do is obey when he speaks. سخت‌ترین چیزی که ما میتونیم انجام بدیم اطاعت کردن از صدای خداوند هستش تو زندگی بعضی وقتا. Jonah is now known as the reluctant prophet. در واقع ما به یونس که نگاه میکنیم میگیم اون یک نبی بودش که reluctant بود، یعنی آماده نبود که از خدا اطاعت بکنه. We know Jonah as a prophet, so the Lord has used him many times before, but because of this one time, now he's known as the reluctant prophet. به احتمال زیاد تو زندگی یونس قبل از اینکه این داستان به وجود بیاد بارها اطاعت کرده بود، ولی به خاطر این یک بار ما داستان زندگی یونس رو از یه دید دیگه میبینیم. نبیی که حاضر نبود اطاعت بکنه. Now Jonah, his name means dove or peaceful one. اسم یونس در کلام عبری یعنی کبوتر یا کسی که میخواد صلح به وجود بیاره. And his father's name means truth. So Jonah was the son of truth. و در واقع اسم پدر یونس به معنی حقیقت بود. پس نبی که اسم خودش صلحجو بود که پدرش اسمش حقیقت بود. So when the Lord speaks, the son of truth and the peaceful one runs the other direction. حالا فکر کنین پسر حقیقت که خودش صلحجو هستش داره صدای خدا رو میشنوه ولی در میره. A lot of times when God speaks, the problem is we think we know best. بعضی وقت بیشتر مواقع وقتی خدا با ما صحبت میکنه مشکل ما این هستش که ما فکر میکنیم که میدونیم باید چه کار بکنیم. Who likes ice cream? چند نفر بسته دوست دارن اینجا؟ Who thinks chocolate is the best? چند نفر میگن شکلات اصلا بهتره؟ Who thinks vanilla is the best? چند نفر میگن وانیلا اصلا بهتره؟ Oh, strawberry. توت فرنگی. See, everybody thinks they know best. همه فکر میکنن که بهترین نوش بلدن کدومه. And when God speaks, we always, some reason, we think we know better than he does. بعضی وقتی خدا با ما صحبت میکنه ما فکر میکنیم که از اون بهتر بلد هستیم. I'm going to bring 4 points today that hopefully will show you the Jonah that's in us sometimes. 4 نکته رو براتون شرح میدم که به ما نشون بده که درک بکنیم که چجوری یونس در درون ما هستش. The first one is God will often ask you to do things you don't want to do. بیشتر مواقع خداوند از شما چیزی رو درخواست خواهد نمود که نمیخوای انجام بدی. Now, Jonah did not want to go to Nineveh at all. یونس نمیخواست به نینوا بره. 100% نمیخواست بره. But you have to understand, Nineveh was the capital of Assyria, and Assyria was bad. و نینوا در واقع پایتخت آشور بود و آشور در واقع امتی بودن که بر ضد خدا بلند شده بودن. They were Israel's worst enemy, and if Assyria was coming to attack you, some whole villages would take their own life versus face the Assyrian army. علنا در تاریخ اسرائیل این بودش که وقتی میشنیدن که داره آشور میاد
و حمله میخواد بکنه به شهرشون، بعضی شهرها همه خودکشی میکردن قبل از اینکه آشور بیاد، به خاطر اینکه نمیخواستن اسیر آشور بشن. اونقدر اوضاع آشور بد بود. Hopefully now you have a little bit of grace for Jonah and realize he was just not running to run, but these were bad people that God was calling him to reach. الان بس تصور کنین که چرا یونس نمیخواست به آشور بره. آدمهای آشور چنان گناهکارانی بودن، چنان قاتلینی بودن و بر ضد اسرائیل چنان جنگ کرده بودن که برای یونس رفتن به نینوا بسیار کار سختی بود. It's in those tough situations that God calls you to that he can really show up and move in your life. ولی در این موقعیت‌های بسیار سخت و دشوار زندگی هستش که خدا شما رو میخونه و در میان اون دشواری‌ها هستش که شما میتونید خدا رو جلال بدید. I will share a few of my own stories. I remember being in church one time and a new person come in I've never met and the Lord told me to go pray for this person. یه دفعه تو کلیسا خودم بودم و یه دفعه در اون کلیسا متوجه شدم که یک شخصی اومده که تا به حال نبود در کلیسا، باهاش هیچ آشنایی نداشتم و خدا از من درخواست کرد که برم براش دعا بکنم. And I said, God, I don't know him and I have a class to teach. I have a lot of reasons why I should not pray for the stranger. بعد به خدا گفتم که بدم من وقت ندارم الان برای این شخص دعا کنم. من با این شخص آشنا نیستم. الان یه کلاس دارم بس انجام بدم. الان فکر نکنم درست وقتی باشه که برای این شخص دعا بکنم. And as the worship continued, I kept telling myself, don't do it, don't do it, don't do it. همونقدر که پرستش ادامه پیدا می‌کرد، هی به خودم میگفتم نکن، دعا نکن براش، اصلا فکرشو نکن. I had kids telling me it's time to go to class and I was saying, Lord, I would pray, but I have class. بعد بچه‌ها میگفتن که بس بریم کلاسمون رو شروع کنیم. هی به خدا میگفتم ببین کلاس باید شروع بشه، من وقت ندارم برای این شخص دعا بکنم. But the Lord continued and said, go pray for him. و خداوند گفت برو و برای این شخص دعا کن. So I walked up to him and put my hand on his back and said, I know this is going to sound weird, but God wants me to pray for you. و رفتم به اون شخص دستم رو پشتش گذاشتم، گفتم که میدونم شاید این به نظرت عجیب بیاد ولی خدا از من خواسته که برات دعا بکنم. And he said, I was praying that God would send someone to pray for me. و اون گفت من داشتم دعا میکردم که خداوند کسی رو برای من بفرسته که برای من دعا بکنه. I want you to know sometimes those things that you were scared to do or don't want to do, that's what someone else is praying for. یادتون باشه بعضی وقتا کارهایی که شما نمیخواید انجام بدید برای شما سخته ولی خداوند از شما خواسته دقیقاً جواب دعای دیگری هستش که از خدا خواسته کاری براش انجام بشه. There was a time before we moved to Texas that me and my wife were we weren't sure what we were doing with our lives in the Lord. قبل از اینکه به تگزاس بیایم و در فلوریدا بودیم، من و خانمم داشتیم دعا می‌کردیم میگفتیم خدایا ما نمیدونیم داریم با زندگی روحانیمون چیکار می‌کنیم. And we were just talking and said, you know what, God, we need a sign. از خداوند یه نشانه‌ای رو خواستیم. به ما یه نشانه‌ای بده. And I was kind of kidding when I said, I need an old school sign like groceries on the porch. از خدا گفتم یه نشانه عجیب غریب بده، مثلا اینکه مثلا یه نفر بیاد غذا رو برامون بخره بذاره جلوی در خونمون. We didn't think nothing else about it, and a couple of days later we went to go out to church and our whole porch was covered with bags of groceries. 2 روز بعد که اومدیم خونه یه دفعه دیدیم که جلوی خونمون یه مش غذا گذاشتن. علنا. Crazy. دیوانه عجیب نیست؟ از خدا یه نشانه خواستیم 2 روز بعد همون نشانه رو بهمون داد. But that sounds crazy for you to do if God says buy groceries, but someone else is praying to receive that miracle. ولی شاید برای شما به نظر بیاد عجیب بیاد که برای چنین چیزی یه نفر دعا کنه، ولی بعض وقتا جواب دعای شخصی مثل این کار عجیب خداست. So God will often ask you to do things you don't want to do. خداوند بعض وقتا از شما چیزی رو میخواد که سخته برای شما انجام دادنش. But there's glory when you follow through and listen to his command. ولی جلال خداوند نمایانه زمانی که شما کاری که سخته رو انجام میدید. You know, 3 years ago God called us to move to Texas. 3 سال پیش خدا از ما خواست که تگزاس بیایم. We had never lived anywhere but Florida. All our families, everything we know is in Florida. تمام خانواده ما، تمام زندگی ما تو فلوریدا بود. But when God said go, we had to go. وقتی خداوند گفت برید، ما رفتیم. And this will bring me to my second point, which is you can always find a boat sailing in the wrong direction. نکته دوم، شما همیشه یک کشتی رو میتونین پیدا بکنین که داره به جهت اشتباه حرکت میکنه تو زندگیتون. See, Jonah took off and was sailing in the opposite direction of where God wanted him to go. یونس چیکار کرد؟ کشتی رو سوار شد که دقیقاً داشت به مسافتی میرفت که برعکس جهت خواندگیش بود. When God told us to move to Texas, almost all of our friends and family said, no, you're crazy, don't go. وقتی که به اقواممون گفتیم که داریم میریم تگزاس، همه خانواده، همه دوستان به ما گفتن دیوونه شدی مگه؟ رفتن به تگزاس بدترین اشتباهه.
And it would have been easier for us to stay. We were at a great church. We were working in ministry. We were doing the work of the Lord, but it was time to move. و برای ما هم خیلی سخت بود چون در یک کلیسای خیلی خوب داشتیم خدمت می‌کردیم، همه کارها رو داشتیم انجام می‌دادیم، زندگیمون هم خوب بود. Again, read Jonah 1:3. دوباره از آیه 1 رو دوباره با هم دیگه می‌خونیم. آیه 3 میگه اما یونس برخاست تا از حضور خداوند به ترشیش فرار کند و به یافا فرود آمده، کشتی رو یافت که عازم ترشیش بود. پس کرایه‌اش را داده سوار شد تا همراه ایشان از حضور خداوند به ترشیش برود. So not only did Jonah run from the Lord, he paid to run from the Lord. نه تنها از خدا فرار کرد، بلکه پولش هم داد که از خدا فرار بکنه. But how many knows you can't outrun the Lord? ولی همه شما میدونید که نمیتونید از دست خدا فرار بکنید. Amen. آمین. Number 3. نکته سوم، God may send a storm to grab your attention. بعضی وقت خداوند طوفان رو تو زندگیتون میاره که توجه شما رو جلب بکنه. Unfortunately, for some people, the only time they spend time with Jesus is when they're in a storm. متاسفانه برای خیلی از افراد تنها زمانی که با خداوند وقت صرف میکنن که وقتی یه طوفانی تو زندگیشون میاد. Many years ago, we were working in a church and we had a church split. سالیان سال پیش وقتی توی کلیسا داشتم خدمت میکردم، متاسفانه کلیسا تقسیم شد. These were people that we gave our life in this ministry and we loved everyone in this church. تمام آدمایی که تو این کلیسا بودن ما دوست داشتیم، به همشون هم خدمت کرده بودیم. About a year before the church split happened, my wife said, God is telling us it is time to go and go to another church. یک سال قبل از اینکه این کلیسا تقسیم بشه، یعنی جدا بشن از هم دیگه، خداوند به خانم من گفتش که وقتش هستش که ما بریم و به کلیسای دیگری خدمت بکنیم. But like Jonah, I said, no, we're staying here. ولی مثل یونس به خداوند گفتم نه، ما همینجا میمونیم، خدمتمون رو ادامه میدیم. Because I'm the man and I know everything. پس من مردم دیگه، من مرد خدا، همه چیز بلدم، از همه چیز آگاه هستم. No. The church my wife said we were supposed to go to was Pastor Derek's church. کلیسایی که قرار بود بهش ما رو خونده بود خدا که ما بریم، کلیسایی بود که برادر دریک داشت اونجا شبانه میکرد. And I said I will never step foot in that church. میدونید به خدا چی گفتم؟ گفتم من هیچ وقت پامو تو اون کلیسای برادر دریک نمیذارم. Never. نه هیچ وقت، هرگز. حالا آیه 4 رو با هم دیگه میخوره و میگه و خداوند باد شدیدی بر دریا وزانید که تلاطم عظیمی در دریا پدید آمد، چنان که نزدیک بود که کشتی شکسته شود. So as Jonah is trying to run away from the Lord, a storm is coming to let him know that I've not forgot about you. حالا که داره از دست خدا در میره، طوفان شدیدی داره بر ضد کشتیش میاد که به یونس یادآوری کنه خدا میگه از خواندگی که بهت دادم فرار نکن. The other guys in the boat realized something is going on and they talked to Jonah and said, what is happening? Why is this happening to us? اونایی که مال کشتی بودن به یونس نگاه میکنن، میگن چه اتفاقی داره میفته؟ به چه دلیلی داره این طوفان میاد؟ چه دلیلی هستش که ما داریم غرق میشیم؟ Jonah 1:8-10. حالا از آیات 8 تا 10 با هم دیگه میخونیم و میگه پس او رو گفتن ما را اطلاع ده که این بلا به سبب چه کس بر ما عارض شده، شغل تو چیست و از کجا آمده ای و وطنت کدام است و از چه قوم هستی؟ او ایشان رو جواب داد که من عبرانی هستم و از یهوه خدای آسمان که دریا و خشکی را آفریده است ترسان میباشم. پس آن مردمان سخت ترسان شدند و او را گفتند چه کرده ای؟ زیرا که ایشان میدونستند که از حضور خداوند فرار کرده است، چون که ایشان را اطلاع داده بود. So Jonah knew why the storm was there. یونس میدونست چرا طوفان تو زندگیش هست. We think when we don't listen to God, it only affects us, but sometimes it affects the people around us. میدونیم بعضی وقتا چیه؟ فکر میکنیم وقتی از خدا فرار میکنیم تنها کسی که بس جزای این گناه رو بده ما هستیم. ولی حقیقت اینه که وقتی از خدا فرار میکنی، اشتباه شما و من خیلی افراد دیگر هم شامل خودش میکنه. Back to the church we were at that split. به اون کلیسا برمیگردیم که جدا میشد از هم دیگه. When that happened, our family left and we were going to go help start a new church. خانواده ما هم رفتش و جدا شد که بتونیم کلیسای جدیدی رو شروع بکنیم. And again, my spiritual wife said, the Lord says we have to go here. باز خانم روحانی من که از خدا شنیده بود به من گفت این کارو نکن، یک کلیسای جدید شروع نکن، برو کلیسای برادر دریک، اونجا خونده شدی. And like Jonah, I said, I'm going here, you can go there if you want. منم مثل مرد خدایی خودم گفتم نه، تو میتونی بری اونجا اگه میخوای، ولی من همینجا باقی میمونم. So on Sunday mornings, I would drive my wife and son and drop them off at Pastor Derek's church, and I would go to my own church. یک شنبه صبح سوار ماشین میشدم، خانم و بچه‌ها میبردم کلیسای برادر دریک، خودم میرفتم یه دونه کلیسا.
And it wasn't too long after that, I didn't go to church at all. بعد از یه مدت دیگه اصلا کلیسا نرفتم. I'm proud, I'm prideful, I'm mad, I'm angry. هم پر از غرورم، هم عصبانیم، هم دیگه اعصابم خورد شده. 12. You really did that? Yes. Oh, wow. No, I made it up. Wow. All right. So, 12, yeah, that was 12. that. Okay. Let me say this. Yes. You know, your stubbornness is very much like Iranians. Nice. گفتم کله شقیت بعضی شده شبیه ایرانی هستش. All right. Verse 12. او به ایشان گفت مرا برداشته به دریا بیاندازی و دریا برای شما ساکن خواهد شد، زیرا میدانم این تلاطم عظیم به سبب من برای شما وارد آمده است. What I like here is, even though Jonah's running from the Lord, he knows he is the problem. با اینکه داره از دست خدا فرار میکنه، یونس میدونست که دلیل این مشکل و طوفان خودش هستش. While I was sitting on the couch every Sunday morning and my wife was going to church, حالا وقتی که در نظر بگیرید من که خودم خادمم دیگه یک شنبه ها کلیسا نمیرم، روی مبلم تو خونه نشستم، ولی زن بچه‌هام دارن میرن کلیسا. a youth pastor position came open at that church, and I told my wife, if I was where I should be with God, we could do that. Say that again. What happened? So a youth pastor position got open there? Yes. What did you tell your wife? I told my wife that if I was right with God, we could do that. Okay. بعد درست در همین موقعیت یه موقعیت شبان نوجوانان در همون کلیسا بعد از دریک باز شد. من به خداوند گفتم اگه من و خانمم در جای درستی قرار بگیریم از روحانی ما میتونیم اون خدمت رو انجام بدیم. So again, I knew that I was the problem, but yet I still was not listening. من میدونستم که دلیل مشکل خونه ما چی هستش، من هستم. با این حال وقتی اون درم باز شد باز آماده نبودم که قدمو بردارم. When the storm comes, it should draw us back to Him, not further away. وقتی طوفان‌های زندگی میان به خاطر بی‌اطاعتی ما، بس ما رو برگردونن به سوی خدا، نه اینکه ما رو دورتر و بیشتر از اون دور بکنن. God may send a storm to get your attention. شاید طوفان بیاد تو زندگیتون که توجهتون رو جلب بکنه. Number 4. نکته چهارم. Jonah's worst nightmare was exactly what he needed. بدترین خابوس یونس، یعنی بدترین چیزی که میتونست یونس فکرشو بکنه دقیقاً چیزی بودش که احتیاج داشت که براش انجام بشه تا راهشو پیدا بکنه. Let's go to 15. آیات 15 تا 17. پس یونس را برداشته در دریا انداختند و دریا از تلاطمش آرام شد و آن مردمان از خداوند سخت ترسان شدند و برای خداوند قربانی‌های را گذرانیدند و نذرها نمودند. و اما خداوند ماهی بزرگی را پیدا کرده که یونس را فرو برد و یونس 3 روز و 3 شب در شکم ماهی ماند. Who all likes to eat fish? چند نفر دوست دارن ماهی بخورن اینجا؟ Who all wants to be inside a fish? چند نفر میخوان تو شکم ماهی باشن؟ That's right, I mean. So again, I don't know what your nightmare is today, but I know God can bring you out. میدونین چیه؟ نمیدونم بزرگترین ترس زندگیتون چی هستش. بلایی که نمیخواد سرتون بیاد. ولی حتی در اون موقعیت اگه قرار بگیرید، خدا میتونه شما رو از اون بلا هم رهایی بده. I always told everyone that for what God has done for me, I will never turn my back on Him. من به همه اینو گفتم بر طبق آنچه که خداوند تو زندگی برای من انجام داده، من هیچ وقت حاضر نیستم که پشتمو به خدا دیگه بکنم. And it would make me so mad in the church when I would see people come in and then leave and not come back. خیلی هم برای من سخته که ببینم مردم میان کلیسا، ایمان میارن، بعد از یه مدت دیگه بر نمیگردن کلیسا. And I said that will never be me. بعد به خدا گفتم خدایا من چنین آدمی هیچ وقت نخواهم بود. And then I was that guy. ولی بعد از یه مدت درست همون آدمی که من میگفتم خودم نخواهم بود، همون آدمم شدم. آدمی شدم که دیگه کلیسا خودم نمیرفتم. That was my worst nightmare. اون بدترین کابوس زندگی من بود که هیچ وقت بر نگردم کلیسا. And that's exactly what I needed to bring me back to the feet of Jesus and give my life to Him all over again. همین اتفاق شد که خودم رو دوباره پیدا کردم و رو زانوام افتادم و گفتم خدایا دیگه ترکت نمی‌کنم. As stubborn as I am, had things not have happened with that church the way it did, I probably would still be there today and never be where God wanted me to be. من خودم رو خوب میشناسم. اونقدر آدم کله شق و سرسختی هستم که اگر اتفاقاتی که اون کلیسا که افتاد نمیافتاد، من هنوز اونجا خدمتمو میکردم و هیچ وقت جهتمو عوض نمیکردم که برم کلیسا که خونده شده بودم. I don't believe that God makes bad things happen to His people, but I do believe there's sometimes God has to get our attention. من اعتقاد ندارم که خداوند میخواد اتفاقات بدی برای بچه‌هاش بیفته، ولی اجازه میده که اتفاقاتی بیاد تو زندگی ما که توجه ما رو جلب بکنه. And once I gave my life back to Jesus and followed what He said for me,
That's the only reason I'm standing before you today. وقتی که دوباره اطاعت کردم، برگشتم جایی که خونده شده بودم، برای همین من اعتقاد دارم امروز جایی هستم که هستم. And I believe there could be some of you in here today that maybe you feel like you have a little bit of Jonah in you. شاید بعضی از شما دارین این آیه رو سخنان رو گوش میکنین و میگین میدونین چیه؟ یه مقداری از این یونس هم تو منم هست. Maybe there's things going on in your life that you feel like God has wanted you to do, and for whatever reason, you're not doing it. شاید بعضی از شما میگین میدونین خداوند از من یه چیزایی رو خواسته که تا الان باهاش مقاومت کردم، نمیخوام انجام بدم، ولی الان دیگه وقتش رسیده که تسلیم بشید. Maybe God is telling you to reach out to your family, the people you work with. شاید خدا از شما خواسته که با خانواده‌تون درباره عیسی مسیح صحبت بکنید ولی نمی‌کنید، یا به دوستانتون باشون عیسی مسیح رو در میون بذارید و نکردید. Maybe God's telling you to start giving in the offerings or being more part of the church. شاید خدا ازتون خواسته که یک دهاتون رو بدید و نمیدید، یا بیشتر کمک بکنید و کمک نمی‌کنید. Only you know what God is speaking to you and asking you to do. فقط شما میدونید امروز که واقعا خدا از شما چی خواسته تو زندگیتون و هنوز دارین در اون مورد باهاش مبارزه می‌کنید. And I once heard that delayed obedience is still disobedience. و یه قول میدم که اطاعتی که عقب افتاده، یعنی اطاعتی که توش تأخیر افتاده، همون بی اطاعتی، هیچ فرقی با هم دیگه نمی‌کنن. So what is it that God is calling you to do today? پس چه چیزی هستش که امروز خداوند از شما خواسته؟ You know, I know this message is not the longest message. Pastor Monty preaches way longer and better than I do. میگه که میدونم که این موضوع خیلی طولانی نخواهد بود، چون بعدمانی موضوعش خیلی طولانی‌تر از من هستش. مرسی. I always talk a lot longer. But I want us to be able to have some time for prayer today. ولی می‌خواستم یه مقدار وقت برای دعا برای هم دیگه بگذاریم. That if you're in here this morning and you feel like that you've not done the things that God has called you to do, we want to pray with you today. من میخوام با شما دعا بکنم امروز. اگه اینجا نشستید و الان دارید گوش میکنید که هی خداوند از من چیزی رو خواسته تو زندگیم ولی امروز هنوز ازش اطاعت نکردم، امروز میخوام با شما دعا بکنم. John 2:1-10. الان میخوام از یونس 2:1 تا 10 رو بخونیم. Jonah's prayer. پس با هم دیگه دعای یونس رو میخونیم. و یونس از شکم ماهی نزد یهوه خدای خود دعا نمود و گفت در تنگی خود خداوند را خواندم و مرا مستجاب فرمود، از شکم حاویه تضرع نمودم و آواز مرا شنیدی، زیرا که مرا به نمیدونم ژرفی هستش این ژرفی در دل دریاها انداختی و سیلها مرا احاطه نمود، جمیع خیزابها و موجهای تو بر من میگذشت و من گفتم از پیش چشم تو انداخته شدم، لکن هیکل قدس تو را باز خواهم دید. آبها مرا تا به جان احاطه نموده و لجه دور مرا گرفت و علف دریا به سر من پیچیده شد. به بنیان کوهها فرود رفتم و زمین به بندهای خود تا به ابد مرا در گرفت. اما تو ای یهوه خدایم حیات مرا از حفره برآورده ای، چون جان من در اندرونم بیتاب شد. خداوند را به یاد آوردم و دعای من نزد تو به هیکل قدوست رسید. آنانی که با تیر درسته یا بیت؟ با چی؟ اباطیل. اوکی. آنانی که به اباطیل دروغ را منظور می‌دارند احسان‌های خیش را ترک می‌نمایند، اما من به آواز تشکر برای تو قربانی خواهم گذرانید. به آنچه نذر کردم وفا خواهم نمود. نجات از آن خداوند است. پس خداوند ماهی را امر فرمود و یونس را بر خشکی غی کرد. Here again, Jonah's paying to run from the Lord. خداوند داره توجه یونس رو جلب می‌کنه. یونس الان داره پول میده به یک کشتیرون که اون رو از اراده خدا دور بکنه. He causes this huge storm where the ship is about to tear apart. ولی خداوند چه کار میکنه؟ اجازه میده که طوفان عظیمی بیاد به کشتی رو غرق بکنه نزدیکه. He says, "Throw me in the sea. That will save you." و از اونها میخواد که اونو به دریا بیاندازن تا دیگران نجات پیدا بکنن. Then he's swallowed by a great fish. و یک نهنگ بزرگ او رو میبلعه. And then he realizes I have to come back to the Lord. بعد اونجا متوجه میشه که بس به خداوند برگرده. And that's where we're at today. و امروز ما دقیقاً اونجا هستیم. Whatever's going on in your life today. هر اتفاقی داره از زندگیتون امروز میفته. Whatever situation you've been through. در هر موقعیتی که هستید در زندگی. God wants to speak to you. خداوند میخواد با شما صحبت بکنه. Some of you God's already spoke to. بعضی از شما خداوند داره باهاتون صحبت همین الان میکنه. And you know the things that God is calling you to do in your و life. میدونید که خداوند از شما چی خواسته تا امروز؟ I don't know the reasons that you're holding back. ولی دلایل این که نمیدونم تا الان از این کلام اطاعت نکردید چی هستش. But all Jonah had to do to get back on track was pray. ولی تنها کاری که واسه یونس میکرد که برگرده به سوی خدا با دعا بود. And I believe that can
happen for you today, we just pray that, you know what, if it's fear, if it's doubt, whatever it is, can be gone and you can get back on track. اگه ترس برداشته بشه. اگه بی‌اطاعتی به اتمام برسه. شما بس راهتو به خداوند برگردونی. If you finish the story, you'll find out Jonah completes his mission. اگه تا آخر داستان برید میدونین که یونس بالاخره به نینوا میره و اونجا رو بشارت میده. And that whole town was saved. و تمام نینوا نجات پیدا میکنه. There are people right now waiting on you to do what God has called you to خیلی do. هستن که الان منتظر شما و من هستیم که ما بریم کاری که از خداوند از ما خواسته رو انجام بدیم. There's things God has it He wants only you to do. تنها کارهایی هستن که شما فقط میتونید انجام بدین بر طبق اراده خدا. And the best part about it, it's never too late. هیچ وقتم دیر نیست. هیچ وقتم دیر نیست. So if that's you today, اگه این شخص شما هست، I just want you to join me at this front. I want to pray with you today. من میخوام که شما بیاین جلو و با من دعا بکنید. Let me just add something to what you said. بعدن عزیزم خواهر عزیزم میخوام از داستان برادر استفاده بکنم. یادم هستش که سال 2005 بودش. من در کلیسای ایرانی بودم. 2005 که کلیسای ایرانی بودم، شبان کلیسا بودم و خداوند از من خواستش که کلیسا رو ازش استعفا بدم و بعد برم به توی کلیسای آمریکایی بشینم. I'm going to tell them a little story about me. خانمم بهم گفتش که مانی دیگه کارمون اینجا تموم شده. بلند شو با هم دیگه بریم کلیسای آمریکایی. گفتم من شبان ایرانی‌ها هستم. تو کلیسای ایرانی دارم خدمت میکنم. این خدمت رو می‌بینی، این بچه‌ها رو می‌بینی، اینا بچه‌های من هستن. من چجوری اینجا رو ول کنم برم یک کلیسای آمریکایی؟ خانمم گفتش که صدای خداوند رو بشنو. برو جایی که خونده شدی. اون زمانی که این اتفاق افتاد من خانمم گفتم نه، اگه می‌خوای تو بری تو برو. من اینجا میمونم. خداوند به من اینجا احتیاج داره. خانمم رفت. خدا رو شکر خانمای ما بیشتر مواقع از خدا بهتر میشنون تا آقایون. حکمت به خصوصی دارن خانم‌ها. سالی که موندم 2 سال بیشتر 2 سال موندم. 2 سال اونجا موندم. 24 ماه میشد. تو اون 2 سال هر وقت دست به هر چی میزدم که برکت پیدا بکنه لعنت میشد. دوستای قدیمیم دشمنانم شدن. اونایی که میگفتن به به برادرمانی پشتم شروع کردن هر جور حرف زدن. اونایی که قبلا منو بلندم میکردن منو میزدن. به جایی که کلیسا رشد بکنه همینطوری کوچیک‌تر شد. هر چیزی که من میخواستم برکت پیدا بکنه برکت پیدا نمیکرد. تنها دلیلش هم یه چیز بود. به خاطر اینکه من از خدا اطاعت نمیکردم. کاری که به نظر من و دید من درست به نظر میومد برای کاری که خداوند از من میخواست به هم دیگه نمیخورد. بنابراین تو زندگیم طوفانی اومد. اون طوفان هم 2 سال طول کشید. چرا 2 سال طول کشید؟ به خاطر اینکه من اجازه دادم 2 سال طول بکشه. روزی که از اون کلیسا آمدم بیرون، رفتم کلیسای آمریکا بشینم، متوجه شدم که موندن من اونجا بیشتر برای خودم ضرر شد و برای بچه‌هایی که اونجا بودن ضرر شد. تو زندگی خداوند از ما چیزایی رو میخواد که هیچ وقت برای ما آسون نیست انجام دادنش. ولی اگه انجامش بدیم تو زندگیمون رشد و جلال به خصوصی رو تجربه میکنیم.